چرا که الله سبحانه و تعالی از آن چیزی که قضاوت کرده است و مقدر کرده است و به علمش دانسته است و نوشته است، این کونن واقع شدن اختلاف در بین ملت هاست و در بین مردم است. چرا که الله سبحانه و تعالی در سوره هود میگوید، آیت 117 و 18: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. اگر الله سبحانه و تعالی میخواست تمام مردم را امت یگانه و فرقه یگانه قرار میداد، اما تا به حال مختلف هستند، اختلاف در بین اونها وجود دارد. چرا که الله سبحانه و تعالی خواست که در بین مردم اختلاف باشد، کونن خواست که در بینشان اختلاف باشد، نوشت کرد و به علمش دانست که اختلاف به وقوع می پیوندد، اما شرعاً طلب کرد که ما از جمله کسانی باشیم که خواستار وحدت و خواستار جماعت باشیم. وحدت و جماعت به سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و به کتاب الله سبحانه و تعالی، نه به چیز دیگر. و این چنین رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به این اختلاف در حدیثشون اشاره کرده اند که ارباض ابن ساریه رضی الله عنه میگویند که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند: فإنه من يعش منكم بعدی فسيرى اختلافا كثيرا. پس البته هر کسی از شما بعد از من زندگی بکند و زود است که اختلاف زیادی را خواهد دید. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها من بعدي. بس به شما واجب است که به سنت من و سنت خلفای مهدیین و راشدین چنگ بزنید. بعد از من به سنت من و سنت خلفای راشدین چنگ بزنید و این بر شما واجب است. وعضوا عليها بالنواجذ. و بس به این دو سنت و دندانهای اشک خود چنگ بزنید. کنایه از سخت گرفتن سنت، سخت گرفتن و سخت چنگ زدن به سنت. و ایاکم و محدثات الامور. اما من شما را باز می دارم از چیزهای نو پیدا شده در مسائل دینی. فإن كل محدثة بدعة و كل بدعة ضلال. پس تمام چیز محدث این بدعت است، یعنی تمام چیز نو پیدا شده در دین این بدعت است و تمام بدعت ضلالت است و تمام ضلالت گمراهی است. این حدیث را امام احمد ابن حنبل در مسندشان، ابو داود و ترمذی در سننشان و ترمذی این حدیث را حدیث حسن و صحیح بیان کردند و حکم حدیث صحیح است.